بسم الله الرحمن الرحیم. سلام و عرض احترام خدمت تک تک شما عزیزان. امیدوار هستم که جور و صحتمند باشید. باز هم فراز قدیل هستم. خوش آمدید به چینل یوتیوب ما. موضوع درس امروزی ما است در ارتباط با زمان گذشته بعید، یعنی ماضی بعید که در زبان فرانسوی ما آن را به نام le plus que parfait می‌نامیم. زمان گذشته بعید در حقیقت یک عمل را نشان می‌دهد که قبل از عمل دیگر در زمان گذشته انجام شده باشد. قبل از اینکه ما روی از این موضوع صحبت بکنیم، برای ما ضرور و مهم است که صرف افعال کمکی avoir و être را در زمان گذشته استمراری بدانیم و بعد ما میتونیم زمان گذشته بعید خود را بسازیم. مثلا ما شما باید چی را بدانیم؟ ما شما باید فعل کمکی که داریم avoir و دیگر داریم être. être به معنای بودن است و avoir داشتن. شما توجه بکنید این قسمت دوستا که ما گفتیم که در حقیقت صرف یا گردانی این دو فعل کمکی را در زمان گذشته استمراری بدانیم، یعنی در زبان فرانسوی بدانیم چه میکنه imparfait. یعنی این دو فعل ما بتونیم در imparfait صرف کنیم، بعدا ما شما میتونیم که زمان گذشته بعید خود بسازیم. مثلا شما توجه بکنید در فارسی بدانیم چه میکنه، به نام گذشته امیر به نام چه میکنه imparfait، به معنی گذشته سعی کنین گذشته استمراری یاد میکنه یا جاری. گذشته استمراری جاری ترجمه فارسی آن به پیشوند همیشه ما پیشوند میم اضافه میکنیم. جو مانجه من میخوردم، جو travaillais من کار میکردم، جو regardais من میدیدم. شما توجه بکنید قسمت پیشوند همیشه چی اضافه میکنیم در imparfait در فارسی آن میمه. مثلا جو regardais سعی کنید جو regardais من میدیدم، سعی کنید من میدیدم. من میخوردم، یعنی مثلا سعی کنید من جو سعی کنید میگیریم که جو parlais من صحبت میکردم، سعی کنید من صحبت میکردم، یعنی ترجمهش به این شکل میشه. اما یک چیز قابل یاد آوری برای شما بگم که ما شما باید چی کنیم؟ این دو فعل کمکی را که نوشتیم باید صرفی از اینها را باید در imparfait باید بدانیم. مثلا سعی کنید j'avais من داشتم معنا میده. و البته غیر معمول ما در فعل بودن و داشتن که ما ترجمه فارسی رو پیشوند میم یا اضافه کنیم. ما معمولا چی میگیم وقتی که j'avais میگیم در عوض پس کامپوزی ما میتونیم که وقت در هنگام گفتار ما از استفاده بکنیم. j'avais من داشتم. اگر ما ترجمهش من می داشتم میگم خب در ترجمه فارسی غیر معمول میه. به این خاطر ما ترجمه زیر چی میگم؟ j'avais داشتم. j'avais سعی کنین tu avais، سعی کنین vous aviez، سعی کنین vous aviez، nous avions، سعی کنین nous avions. il یا مثلا داریم elle avait، جمعش داریم سعی کنین یا elles avaient. پس یه هم شد چی؟ فعلی چی شد؟ فعل avoir شد در حقیقت در گذشته استمراری. حالا اگر ما بخوایم که فعل être خود صرف بکنیم چی بشه؟ شما قبلا خوانده بودین j'étais، سعی کنید j'étais من بودم. tu étais، vous سعی کنید vous étiez شما بودید. ما گفتیم که ترجمه فارسی imparfait همیشه پیشوند میم یا را میگیره در فارسی، اما ما معمولا ما ترجمهش را چی میکنیم؟ من بودم تو بودی. اگر بگیم من می بودم یا تو می بودی شما می بودید در حالت ترجمه یا گفتاری چی میه؟ غیر معمول میه. پس شما توجه بکنید که ما سعی کنید ما بودیم nous étions. il یا elle سعی کنید il یا elle était. جمعی از اینها چی میه؟ il یا مثلا داریم elles étaient. این امیدوار هستم تا این قسمت شما فهمیده باشه. حالا میریم روی چی صحبت میکنیم؟ حالا میریم زمان گذشته بعید صحبت میکنیم که در زبان فرانسوی بدم چه میکنه؟ le سعی کنیم دوستا le plus que parfait.
یعنی لو پلوسکو پرفه چی معنا میده؟ زمان گذشته بعید یا ماضی بعید. ما اگر بجازی بتونیم فرمول بسازیم برای سوژه فاعل میگه. فاعل ما میتونه اسم خاص باشه، میتونه که ضمیر باشه و میتونه که مبتدا باشه. مثلا سوژه جمع یا پلوس چی میمونیم؟ این حالت چی رو میگیریم؟ حالت صرف گذشته استمراری باید باشه. خیلی قسم نوشته میکنیم که امپرفه چی باشه؟ امپرفه فعل چی باشه؟ avoir یا être، یکی از اینها باشه. جمع PP وقتی که ما پارتیسیپ پاسی میگیم شکل گذشته فعل منظورم است. و جمع کامپلیمان یعنی تکمیل کننده جمله. شما خوب توجه بکنین و این قسمت که وقتی که PP ما قبلا خوانده بودیم که مثلا حالت گروه اول 3 گروه فعل داشتیم که مانژه چی میشه؟ ما اغه حذف میکردیم، شکل گذشتهش چی میشه؟ گروه اول مانژه یک اکسانت ایگو میگرفت. اگر گروه دوم بگیریم مثلا فینیر اغه حذف میکردیم چی میشه؟ فینی. این اینمی در قدمی حالت فعلی که من در اینجا نوشتم، اینمی منظورش چی است؟ از PP یا پارتیسیپ پاسی است. ما از این حالت به کار میگیریم. این قسمت رو من پاک میکنم، میخوام برای شما جمله بسازم. البته اینکه ما چی وقت شما توجه بکنید که اتر استفاده میکنیم، چی وقت avoir استفاده میکنیم. البته اگر ما در جمله خود فعلی حرکی داشته باشیم، منظورم است افعالی که ما قبلا روش کار کرده بودیم، مثلا از قبیل سعی کنید از قبیل داشتیم دوونیر شدن، دوونیر به معنای شدن. مثلا داریم انتره داخل شدن داشتیم، سورتیر خارج شدن داشتیم. مثلا داریم پختیر رفتن. سعی کنین توجه بکنین الی همچنان چی است؟ رفتن. نتری افعال خاصی است که ما همچنان گذشته زره و ماضی بعید زره با فعل اتر صرف میکنیم. هیچ وقت اینا نمیتونن با فعل avoir صرف شود. نتر داریم مثلا سعی کنین مثلا موریر داریم مردن. مثلا داریم apparaître. سعی کنین apparaître ظاهر شدن یا آشکار شدن. apparaître ظاهر شدن یا آشکار شدن. یا مثلا داریم arriver به معنای رسیدن. یا مثلا داریم retourner بازگشتن retourner که اینا افعالی هستند که گذشته از اینها را گفتم، یا مثلا پلوس که پارفه یا زمان گذشته بعیدی از اینها همیشه با فعل اتر صرف میشه. مثلا داریم descendre. سعی کنین descendre پایین شدن. و مثلا مانته داریم، سعی کنین مانته بالا شدن. داریم مثلا تامبه افتیدن. و مثلا ونیر آمدن. سعی کنین ونیر آمدن و امثال از این. مثلا چند افعالی که هستن، تعداد افعالی که هستن. مثلا میتونیم که انتخیر میتونیم رانتخی بگوییم، دوباره داخل شدن. و اینا همچنان میتونه که با فعل اتر چی شود؟ صرف شود. مثلا فعل پسی داریم که دو حالت داره، هم میتونه به فعل اتر صرف شود و هم میتونه به فعل avoir صرف شود که روش با صحبت میکنیم. فکر میکنم قبلا هم صحبت کردیم روی اینها. حالی اگر مثلا ما جمله بسازیم برای شما، مثلا که سعی کنین من کار کرده بودم، ترجمه ماضی زمان گذشته به چی میشه؟ این قسم میشه. سعی کنین j'avais سعی کنین j'avais travaillé من کار کرده بودم. سعی کنین این قسمت که ما یک چیز یادآور شما برای شما که در حقیقت فعل چی است؟ این صرف امپرفه فعل اول ماست. در حقیقت صرف گذشته استمراری ما اول ما چی است؟ اینجا است. و PP هم اینی چی است؟ کامپلیمون اگر میخوایم اضافه کنیم اضافه. ترجمه چی بگو میره؟ سعی کن j'avais travaillé من. سعی کن چی میگه؟ من کار کرده بودم. من کار کرده بودم. تو کار کرده بودی. سعی کنین چی میگیریم؟ تو avais. سعی کنین تو avais. ما از چی استفاده میکنیم؟ همیشه از این میگیریم. یعنی حالت امپرفه فعل avoir هم میگیریم، بعد از او دیگر هم میگیریم. تو avais سعی کنین تو avais travaillé. تو کار کرده بودی. شما کار کرده بودید. سعی کنین vous aviez travaillé. شما کار کرده بودید. این تغییر نمیکنه شکل گذشته فعل. این فقط فعل avoir ما صرف میکنیم امپرفه از این را. در این قالب یا در این فرمول ما میتونیم که چی رو بسازیم؟ زمان گذشته بعید خود بسازیم. سعی کنیم ما دیگر مثلا صرف بکنیم که
ما سعی کنین nous avions travaillé. ما کار کرده بودیم در حقیقت کلش. و او مرد یا او زن کار کرده بود. il یا elle چی میگیریم؟ avait travaillé. سعی کنین travailler. au bureau مثلا هر جایی که شما میگیرین. en ville. پس جمعی از اینا چی میشه؟ il یا ببخشین یا elle چی میشه؟ elles avaient. سعی کنین elles avaient travaillé. آنها کار کرده بودند. پس ماضی چی شد؟ ماضی بعید شد. ما اگر بخوایم که اگر یک فعل را داشته باشیم که از این فعلا را مثلا داشته باشیم، تحقیق داشته باشیم و متوجه باشیم که وقتی که هر فعلی ما که در زمان گذشته یا ماضی بعید صرف میکنیم نظر به فاعل تغییر میکنه. وقتی تغییر میکنه شرطی است که ما امو فعل خود به چی صرف بکنیم؟ گردان بکنیم با فعل être صرف بکنیم. مثلا سعی کنیم ما فعل تحقیق گفته میگیریم. من رفته بودم. سعی کنین j'étais parti. من رفته بودم. اگر امی گه به یک خانم گفته باشه که من رفته بودم، پس من مجبور هستیم که یک دانه اوی دیگه از بابت مؤنث بودنش اضافه بکنیم. j'étais parti. من رفته بودم. این خانم گفته. اگر ما او بیتیم، اگر نتیم گویی که یک مذکر گفته. پس اگر بگم که تو رفته بودی، سعی کنین تو étais. سعی کنین تو étais parti. فقط ما در تفاوت با این چی هست که ما در فعل اول تغییرات نمی آوردیم. اما در چون که اینجا وقتی که فعل être صرف شده، ما فعل دو حالت تغییر میکنه. در حالت مذکر بودن، در حالت مؤنث بودن ببخشید، و همچنین در حالت جمع بودن و مفرد بودن تغییر میکنه. یعنی فعلی که با être صرف میشه نظر به فاعل تغییر پذیر است. سعی کنید parti. این شد مذکر. اگر ما اینجا یک او بیتیم به این معناست که گویی که یک مؤنث گفته، یعنی همین فعل ما در حقیقت پسوندایی که تغییر میکنه نظر به فاعل است. شما توجه بکنید نظر به فاعل است. اگر فاعل ما این وقتی که اینجا او اضافه شده گویی که همین فاعل ما چی است؟ همین تو. فاعل ما مؤنث است اگر او اضافه کنیم. اگر او اضافه نکنیم فاعل ما چی است؟ مذکر است. مثلا در این قسمت اگر او اضافه کنیم چی است؟ جو. فاعل ما چی است؟ مؤنث است در حقیقت. مثلا سعی کنین برای وو 4 حالت داریم. ما شما در فارسی هم میتونیم که بگیم که وی رسمی برای مفرد مخاطب بگیم و وو یعنی شمای جمع همچنان میتونیم بگیم. اما در فرانسوی ما 4 حالت داریم. شمای مفرد مذکر داریم، شمای مفرد مؤنث داریم، شمای جمع مؤنث داریم، شمای جمع مذکر داریم. پس شما توجه بکنید شما رفته بودید. سعی کنید vous étiez. سعی کنید vous étiez parti. پس این حالت ما مذکر میگیریم. فاعل ما چی است؟ فاعل ما امی وو چی است؟ مذکر است. چی است دیگه؟ مفرد است. به این خاطر این خصوصیات داشته که امی که گذشته آمده به خاطر که وی ما امی خصوصیات داشته باشه. اگر منظور ما از چی باشه؟ وی چی باشه؟ مؤنث باشه، مفرد باشه. اینجا مذکر بود. مثلا میگیم که سعی کنین باز وقت تغییرات به این شکل میاریم. vous étiez parti. سعی کنین vous étiez parti. اگر او بیتیم در این قسمت در حقیقت این نظر به چی شده؟ فاعل شده. گویی که منظور ما از چی بوده؟ فاعل ما چی بوده؟ مؤنث بوده اینجا و مفرد بوده. البته متوجه باشید دوستان. و مثلا اگر وو مثلا شما رفته بودید منظورم از جمع مذکر باشه چی میگیریم؟ vous étiez. سعی کنین vous étiez parti. جمع مذکر یک دونه اسم میتیم. اسم به دلیل چی دادیم؟ اسمی که آمده نظر به فاعل آمده گویی که منظور من چی بوده؟ وی چی بوده دوستا؟ وی جمع بوده. جمع چی بوده؟ جمع مذکر بوده. اگر جمع مؤنث باشه اینجا منظور ما سعی کنین شما رفته بودید. خانم ها را بگم شما رفته بودید. یعنی جمع مخاطبی چی باشه؟ مؤنث باشه. سعی کنین چی میگیریم؟ vous étiez parti. سعی کنین یک اوی دیگه اینجا اگه بیتیم گویی که منظور از چی است؟ مؤنث است. اس دیگه بیتم گویی که منظور از جمع است. شما دیدین در حالت وو چند حالت داشتیم؟ 4 حالت داشتیم. پس شما در اینجا متوجه باشین که این چی بوده؟ مؤنث بوده فاعل ما و دیگه چی بوده؟ جمع بوده. یعنی برای حالت وو تمام افعالی که اینجا برای شما نوشتیم در حقیقت
چی است؟ تغییر پذیر است. نظر به فاعل وقتی تغییر پذیر است که این افعال به اتق صرف شود، نه به افوا. افعالی که به افوا صرف شده در اینجا تغییر پذیر نیست. چرا این فعل ما تغییر پذیر نیست؟ به خاطر که به فعل چی صرف شده؟ به فعل افوا صرف شده. دوستان شما توجه بکنید اینجا فکرش افوا صرف شده، اما اینجا چرا فعل تغییر کرده؟ به خاطر که به اتق صرف شده. اینجا با چی صرف شده؟ به اتق صرف شده. و مثلا باقی افعال در اینجا برای شما نشته میکنم. برای نو ما دو حالت داریم، یا جمع متکلم منظور است. جمع متکلم ما یا مذکر است یا مؤنث است. یا این گپ خانم ها گفته یا این گپ چی گفته؟ مردا گفته. و میخوایم که چرا در اینجا برای شما نوت بکنم. برای نو مثلا در این قسمت نو را بگیریم، ضمیر نو. برای چی ضمیر جمع متکلم ما غیر ما دو حالت داریم، یا مذکر است یا مؤنث است. پس اگر ما مثلا ما رفته بودیم سعی کنین چی میگیریم؟ شما توجه بکنین nous étions، سعی کنین nous étions partis. من میخوام با قلم رنگا بنویسم در قسمت که ما یک اسی را که میتیم به دلیل چی است که فاعل ما جمع است. چی خصوصیات داره فاعل ما؟ جمع چی است؟ در حقیقت جمع مذکر است. مذکر است یعنی متکلم ما غیر ما چی خصوصیات داره؟ جمع است و مذکر است. به این خاطر ما اضافه کردیم. اگر می گبه خانم ها گفته باشه که ما رفته بودیم، پس در اون حالت ما شما توجه بکنیم که قسم دیگه nous étions سعی کنیم داریم nous étions partis. ما بعد از حالت دومی فعل خود چی میگذاریم؟ شما میفهمید که یک او دیگه به دلیل مؤنث بودن است، یک اس دیگه به دلیل جمع، چون فاعل ما جمع است به اون خاطر است. او به خاطر است که این گپ کی گفته؟ خانم ها گفته. در اینجا این فاعل ما چی داشته بوده؟ در حقیقت چی خصوصیت داشته بوده؟ مؤنث بوده. و دیگه چی بوده؟ جمع بوده. یعنی جمع متکلم ما غیر ما چی بوده؟ چی خصوصیت مؤنث بوده. به اون دلیل ما اضافه کردیم. برای ایل مثلا ایل مفرد غایب، il était او مات رفته بود. سعی کنین il était parti. سعی کنین il était parti. حالت دومی فعل است، چون مفرد است قدر تغییرات برش تغییر نامده. میبینین حالت دومی فعل میاد. برای مؤنث کی است؟ وقتی که ما مؤنث میگیم، مؤنث مفرد غایب میگیریم ال. سعی کنین elle était میگیریم elle était parti. شما میفهمید که بعد از حالت دومی فعل خود ما چی اضافه میکنیم؟ یک دونه حرف او اضافه میکنیم به دلیل اینکه این فاعل ما چی است؟ مؤنث است. مؤنث است و مفرد است. حال شما توجه بکنید در قسمت که اگر جمع باشه ما همچنان از همین کار میگیریم. حالت جمعش شما توجه بکنید. حالت جمع مثلا میگیریم که آنها رفته بودن. سعی کنین ils étaient. سعی کنین ils étaient partis. جمع یک اس دیگه میتونیم به دلیل چی است؟ جمع به خاطر که فاعل ما اینجا جمع است. جمع غایب ما در حقیقت چی است؟ اینجا چی خصوصیت داره؟ مذکر است. یک دلیلش و دیگر دلیلش که جمع است. اگر همین فاعل ما، این منظور من فاعل ما مؤنث باشه جمع باشه چی میشه؟ در این حالت ما چی میگیریم؟ ال. پس این اس همیشه این ادغام میشه با اینی. چی میگیریم؟ elles étaient parties. یک او دیگه به خاطر از میتونیم که این فاعل ما مؤنث است، یک اس دیگه میتونیم به خاطر از چی است؟ که جمع است. پس این قسمت ما که تغییر کرده نظر به چی است؟ نظر به فاعل ماست. یعنی فاعل ما در این قسمت چی بوده؟ مؤنث بوده و دیگه چی خصوصیت داشته بوده؟ و جمع بوده. امیدوار هستم که تا این قسمت درس شما فهمیده باشین دوستان. هر دوستی ما که کدام سوالی دارن میتونن در کامنت بنویسن. و چیزی که برای ما مهم است در حقیقت تفاوت این افعالی هستند که ما برای شما صرف کردم. آن در افعالی که با فعل اتق صرف میشه و فعل ما چی است؟ تغییر پذیر است. مؤنث، مذکر، جمع، مفرد داره. و آن در افعال ما که با فعل کمکی چی صرف میشه؟ اول صرف میشه. گذشته از اینها در حقیقت همه از اینها یکسان است. هیچ کدام تغییرات نامده. میبینین کلش در این قسمت او اکسانتیگو حالت دوم فعل، یا مثلا حالت گروپ دوم باشه در کلش یک حالت میاد. فینی، تو اوی فینی، تو خلاص کرده بودی. مثلا وزویه فینی، شما خلاص کرده بودید. این حالت تغییر نمیکنه. حالت سیوم شما میفهمید که بی قاعده است بودل. اما در حالت افعالی که با چی صرف میشه؟ با فعل اتق که اینجا لیستش برای شما نوشتم. پس بنان در اون حالت چهار حالت داره. یا مفرد است، فعل ما نظر به فاعل است. یعنی فاعل ما اگر مفرد باشه فعل ما مفرد میاد، اگر مؤنث باشه این جمع مؤنث میاد، اگر جمع باشه فعل ما هم جمع میاد. نظر به این است که فعل ما به اتق شرطش است که صرف شود، گردان شود.
وگرنه تغییر پذیر نیست. امیدوارم تا این قسمت شما فهمیده باشین. تا درس بعدی خدا نگهدارتان و کسایی دوستایی که سوال دارن میتونن در کامنت بنویسن و لطفا چنل ما را سابسکرایب کنید. و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.